بنام به یاد خدا، بازیکنان بارسلونا دیگر سیتین را قبول ندارند. شوک به هواداران بارسلونا احتمال جدایی ترشتگن. آرزوی تییاگو سیلوا پایان فوتبالش در کنار لیونل میسی در بارسلونا. در ادامه بارزش پلاس باشید و برای تازه ترین اخبار ورزشی کافیست که کانال ما را سابسکرایب کنید. در گزارشی در رسانه‌های کاتالونیا هاکی از آن است که بازیکنان بارسلونا اعتمادشان به کیکه ستن را از دست دادند، این در حالی است که تنها دو ماه از انتصاب این مربی می‌گذرد. با گزارشی رادیو کاتالونیا، بخشی از بازیکنان بر این باور هستند که ستن در جنوری جانشین والورده شده در حد و اندام بارسلونا نیست. شکست 2-0 در ال کلاسیکو مقابل رئال مادرید سومین باخت تیم ستن در 6 بازی خارج از خانه بوده است. حالا رئال مادرید یک امتیاز بیشتر از بارسلونا دارد و در صورت هم امتیاز شدن همچنان رئال مادرید بالاتر قرار خواهد گرفت. باید افزود که بارسلونا از زمان آمدن ستن در جام حذفی مقابل اتلتیکو بلباو هم شکست خورده و حذف شده است و در لیگ قهرمانان هم در خانه ناپولی به تساوی 1-1 رسیده است. بازیکنان بارسلونا از شکست مقابل والنسیا بود که باور خود به مربی تیمشان را از دست دادند. در آن بازی والنسیا با 2 گل ماکس گومز بارسلونا را برد و بارسلونا نمایش ضعیفی را به نمایش گذاشت. در بازی در برنابو هم بازیکنان از تعویض آرتور ویدال ناراحت بود و باور آنها این تعویض منجر به شکستشان شد. اما از دید بازیکنان، مدیران بارسلونا مقصری اصلی هستند. به گفته آنها، تصمیماتی که رؤسای باشگاه گرفتن منجر شده که فصلشان نابود شود. در همین حال مذاکرات تییاگو سیلوا مدافع میانه برزیلی برای ماندن در پی اس جی به بنبست خورده است. قرارداد کاپیتان پی اس جی با این تیم در تابستان به اتمام میرسد و در حال حاضر هیچ توافقی برای ماندنش در پاری سن ژرمن وجود ندارد. پل تونیتو وکیل تییاگو سیلوا اخیراً در مورد آینده تییاگو سیلوا گفته که پیشنهاد تییاگو سیلوا این است که در پاریس بماند، اما هیچ چیز به او بستگی ندارد. اگر تییاگو قراردادش را تمدید نکند، هر اتفاقی ممکن است رخ بدهد. احترام زیادی برای میلان قائل است، اما تماسی با مدیران این تیم نداشتیم. باشگاه های زیادی دیگری با ما تماس گرفتند، اما در حال حاضر هیچ مذاکره با آنها آغاز نکرده ایم. این در حالی است که نشریه اسپانیایی موندو دیپورتیوو ادعا کرده است که تییاگو سیلوا در سن 35 سالگی دوست دارد که فوتبالش را در کنار مسی در بارسلونا تمام کند. تییاگو سیلوا همیشه علاقه خاصی به بازیکن آرژانتینی داشته و دوست دارد که در کنار لیونل مسی بازی کند. تییاگو سیلوا حاضر است با دستمزد بسیار کمتر از مبالغ پیشنهادی تیم‌های چینی یا آمریکایی به بارسلونا ملحق شود تا به رویایش برسد و فوتبالش را در کنار شماره 10 بارسلونا تمام کند. از سوی دیگر بارسلونا نیز به دنبال خرید یک مدافع میانه مطمئن برای فصل آینده است، اما مشکل این است که گزینه ایده‌آلی آنها باید بسیار جوان‌تر از تییاگو سیلوا باشد. در همین حال روزهای بعد بارسلونا و شکست در ال کلاسیکو قربانی می‌گیرد. حالا یونس کانوت خبرنگار رادیو کاتالونیا خبری را منتشر کرده که باعث نگرانی هواداران بارسلونا شده است. در حقیقت این خبرنگار چند روز پیش با مارک آندره ترشتگن تماس گرفته است و به دروازه‌بان آلمانی پیشنهاد داده تا برای فصل آینده کتاب زندگی نامه اش را بنویسد، اما این دروازه‌بان پیشنهادش را رد کرده و گفته است که نمی‌داند فصل آینده در بارسلونا می‌ماند یا خیر. باید افزود که اتفاقات بازی رئال مادرید و بارسلونا باعث شده که شایعات در مورد جدایی احتمالی ترشتگن قوت بگیرد. در بازی مقابل رئال مادرید در برنابو، هیچ کدام از هم تیم‌ها به ترشتگن به خاطر حرکت زیبایی که در مهار شوت ایسکو داشت تبریک نگفت. همچنین دروازه‌بان آلمانی در اوایل سال در حین یک از تمرینات با میسی درگیری لفظی پیدا کرده است. نکته دیگر مربوط به اوایل فصل است که ترشتگن پس از پیروزی بارسلونا در پراگ مقابل اسلاویا از عملکرد تیم انتقاد کرده، مسئله‌ای که باعث دلخوری هم‌تیم‌های دروازه‌بان آلمانی شده است. به هر صورت جدایی ترشتگن از بارسلونا آسان نیست. این دروازه‌بان تا سال 2022 قرارداد دارد و رقم فسخ قراردادش 180 میلیون یورو میباشد. نظر شما در مورد این سه خبری مهم ورزشی چیست؟ نظر خیش را در کامنت همین ویدیو با ما شریک سازید. تشکر از این که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.